نمیدونستم که تو گاه به خارج هم میرفته ای. میروم با خیالی بعضا مسئله رونق دادن کارمون رو هم بررسی میکنم. این فکر از کجا به سرت آمد؟ نخواستم یک استاد دهاتی در نزد پروکورور موفق باشم. باز همین قصه دختری ثروتمند و پسری کمبغل رو سر نکن. مایلش به هر حال دیل مبای است. به من هم پسند است. باقی موندهش اهمیت ندارد. ولی از آن که تو از من دور میگردی مرا ناراحت میسازد. من تو رو زود دیدن میخواهم. من هم. تو مرا دوباره به حیات برگرداندی. شب گذشته تمام شب چشمم به تلفن بود. یوز، من باری نخست این رو احساس میکنم. همگان مرا بی‌رحم و بی‌حس بها میدهند. ولی من چنین نیستم. تمام نیرویم رو صرف میکنم تا که تو رو خوشبخت کنم. تو با من دروغ بگو. من به این هم باور میکنم. من راضی. یوز قرسو، شدم که باز با شما وا میخوریم. خوش آمدید آقای جاوید. چی حال دارید؟ تشکر. در اینجا چیکار میکنیم؟ خانه سمیر رو ترک کردند و ما باشیم اینجا. آها، خوشحالی داریم. آنها درباره این کارهای تو چیزی نمیدونند. اکی طریق آرام شو. اکی سمیر فردا از کشور فرار میکند. ما رو کی میدارد؟ حالا کی او هست؟ خواهش میکنم آرام شو. کیف فرار نکن. تو چگونه انسان هستی ها؟ اکی طریق تو بهترش بگو چی نوشیدن میخوای؟ چون همیشه با یک دانه یخ. انا همینطور. آفرین. آی پیش خدمت. پیش خدمت. در کجا باشد؟ من از کجا دانم او در کجاست؟ پیش خدمت نیست. او در استراحت است. من خدمت میرسونم. چی میفرمایید؟ یکان چیزی خنک. سپیرتی. فرق ندارد. هر چیزی باشد. البته آنها اومدند. لیندا، خبرنگار آشنای درینم. وقتی در ارتش خدمت میکردم ما با هم شناس شده بودیم. از شناسایی شدم. من هم. نامی من دریا. وای پروکورور است. همین طور. با ما میشینی؟ شما رو تشویش نمیدیم. نه، چی ها میگوید؟ بشینید. تشکری زیاد. پروکورور و استاد تعمیرگری ماشین، شما بسیار جفتی تعجب آور هستید. شما از کجا فهمیدید که ما با هم جفت هستیم؟